تقریبا از هر 3 ایرانی یک ایرانی مبتلا به مشکلات پوستی است. از مشکلات پوستی خفیفی مثل جوش و اگزما بگیرید تا مشکلات شدیدی مثل سرطان پوست. جوری که سرطان پوست یکی از شایع‌ترین سرطان‌ها در بین مردان و زنان ایرانی محسوب میشه. اشعه یووی خورشید یکی از عوامل مؤثر در ایجاد مشکلات پوستی هست، جوری که هم باعث چین و چروک پوستی میشه و هم از اون طرف با عبورش از سلول‌ها میتونه باعث تغییر دی ان ای و از اون طرف سرطان‌های پوستی بشه. در مقابل استفاده از کرم‌های ضد آفتاب مناسب میتونه یک راهکار بسیار خوب برای مقابله با اشعه یووی باشه که تو این ویدیو در خصوص ویژگی‌های کرم ضد آفتاب خوب با هم صحبت می‌کنیم. خب اول از همه بگیم ضد آفتاب چیه؟ ضد آفتاب ها ترکیباتی هستن که مانع نفوذ اشعه یووی به قسمت‌های عمیق پوست میشن. به طور کلی شامل 2 دسته میشن: ضد آفتاب‌های فیزیکی و ضد آفتاب‌های شیمیایی. ضد آفتاب‌های فیزیکی به همون پمادهایی گفته میشه که به صورت ضخیم روی پوست کشیده میشه و مانع نفوذ نور خورشید میشه، مثل زینک اکساید یا تیتانیوم دی اکساید. همون پماد سوختگی که معمولا استفاده میکنیم، معمولا به صورت یک لایه خیلی عمیق، جوری که روی سطح پوست حتی معلوم هست، کشیده میشه و با انعکاس نور خورشید مانع از نفوذ نور خورشید به درون پوست میشه. این ضد آفتاب‌ها در کنار اینکه ارزون هستن، خیلی مؤثرن، کارایی خیلی زیاد دارن. حتی شما روی پوست آسیب دیده میتونید از اینها استفاده کنین و حساسیت هم برای بدن و پوست بدن ایجاد نمیکنن. ولی خب یه سری مشکلات هم دارن، از جمله اینکه خب همین نوع مالشیشون باعث میشه که به لباس یا حالا اسکارف و چیزای دیگه شما مالیده بشه و خب مشکلات اونو داشته باشه، اونا رو کثیف کنه. از طرف بوی زیاد خوبی هم نمیدن. معمولا افرادی که حالا ورزش‌های مثل اسکی انجام میدن یا در مقابل خورشید قرار دارن به میزان زیاد، مثلا افرادی که به صورت صنعتی دارن کار میکنن، از این ضد آفتاب‌ها بیشتر استفاده میکنن. در مقابلش میشه ضد آفتاب‌هایی که به صورت شیمیایی موجود در بازار هستن، همون ضد آفتاب‌های معمولی که ما میشناسیمش، ضد آفتاب‌هایی که جذب پوست میشه، معمولا بوی خوبی داره، عطر خوبی داره، ولی خب در مقابل کاراییشون کمتر هست، حساسیت زا میتونن باشن و روی پوست آسیب دیده هم نمیتونیم از اون استفاده کنیم. از جمله ویژگی‌هایی که کرم‌های ضد آفتاب شیمیایی باید داشته باشن، یکی بحث SPF است. SPF یا Sun Protection Factor یک فاکتوری هست که به ما یک مقیاس میده در خصوص اینکه بتونیم بین ضد آفتاب‌های مختلف مقایسه کنیم که کدومش محافظت بیشتری در مقابل نور خورشید به ما میده. و تعریفش به صورت ساده به معنی زمان مقاومت پوست ما در برابر آفتاب با کرم ضد آفتاب نسبت به زمانی هست که ما از کرم ضد آفتاب استفاده نمی‌کنیم. به طور مثال اگه پوست من 1 دقیقه در مقابل نور خورشید مقاومت داشته باشه، وقتی از یک کرم ضد آفتاب با SPF 30 استفاده می‌کنم، این مقاومت به 30 دقیقه افزایش پیدا می‌کنه. معمولا ما کرم‌های ضد آفتاب با SPF‌های مختلفی توی بازار داریم، از درصدهای پایین مثل 5 تا 10% بگیرید تا درصدهای خیلی بالا مثل 90%، که پیشنهاد میشه شما حداقل SPFی که استفاده می‌کنید 30% باشه، چرا که این 30% تا 97% برای پوست شما محافظت ایجاد میکنه. ولی لزومی هم نداره برید SPF های خیلی بالا بگیرید، چون 97% با 100% اونقدر تفاوت ایجاد نمیکنه. برای اینکه خیالتون راحت باشه میتونید SPF های هولوش 50 رو خریداری کنید که دیگه از این نظر خیالتون راحت باشه. فاکتور مهم بعدیمون اون اشعه هایی هست که یک کرم ضد آفتاب میتونه پوشش بده. معمولا باید حتما UVA و UVB رو هر دو رو بتونه پوشش بده و مانع از نفوذ اونها بشه. خب اشعه UVA اون اشعه هست که باعث چین و چروک در پوست میشه و UVB اون اشعه هست که معمولا باعث قرمز و خارشی پوست میشه. اگر در کنار اینها اشعه IR یا همون فروسرخ هم بتونه کاور کنه که برای ما نور علانور میشه. ممنون میشم اگه تا اینجا ویدیو به دردت خورده یه خورشید تو کامنت ها برام بذاری. فاکتور مهم بعدیمون بحث ضد آب بودن یک کرم ضد آفتابه، به خصوص برای ورزشکارا که در حین فعالیت بدنی دارن عرق میکنن. این بحث ضد آب بودن خیلی مهمه. افرادی مثل کوهنوردا، دونده ها باید به این موضوع خیلی دقت کنن. بحث بعدی اون پلاس یا به علاوه هست که توی برخی از کرم های ضد آفتاب میبینید کنار SPF ها زده. این پلاس نشون دهنده این هست که توی این کرم ضد آفتاب شیمیایی یه مقداری ضد آفتاب فیزیکی هم استفاده شده که خب هرچی تعداد این پلاس ها بیشتر باشه یعنی مقدار بیشتری استفاده شده و خودش کمک میکنه که محافظت پوست در برابر آفتاب بیشتر بشه.
یه فاکتور خیلی مهم دیگه هم نوع بسته‌بندی کرم‌های ضد آفتاب هست. ما انواع اقسام کرم‌های ضد آفتاب داریم، از انواع اسپریش داریم تا انواع کرمی یا انواع پمپاژی، ولی اون معمولا انواعی که غلطکی هستن و خیلی راحت روی پوست کشیده میشن بدون دخالت دست و اینها، برای به خصوص افراد ورزشکار میتونه خیلی مناسب تر باشه و حتی شما بدونین که مثلا بخواید توی فعالیتی مثل فعالیت زمستونه دستکشتون رو در بیارید، راحت میتونید از این کرم‌های ضد آفتاب استفاده کنید. و به طور کلی این نکته رو در نظر بگیرید که روش صحیح استفاده از کرم ضد آفتاب این هست که شما نیم ساعت قبل از اینکه در مقابل آفتاب قرار بگیرید باید کرم ضد آفتابتون رو استفاده کنید و هر 2 ساعتی یک بار اون رو تجدید کنید و اگر در آب غوطه ور میشین باز مجددا باید حتما اون رو تجدید کنید. امیدوارم این ویدیو به درتون خورده باشه.